در دل خاورمیانه کشوری کوچک و زیبا قرار دارد که با سواحل دریای مدیترانه و کوههای سر به فلک کشیده شناخته می شود. این کشور لبنان با تاریخ و فرهنگی غنی نقطه تلاقی تمدن‌های مختلف بوده است. اما این بهشت کوچک در دهه 1970 به صحنه یکی از خونین‌ترین جنگ‌های داخلی قرن 20 تبدیل شد. چرا و چگونه چنین اتفاقی افتاد؟ در این ویدیو سفری خواهیم داشت به عمق تاریخ و رویدادهای جنگ داخلی لبنان. لبنان کشوری با تاریخچه‌ای کهن از دوران فینیقیان تا دوره عثمانی و سپس استقلال در سال 1943 همیشه نقش مهمی را در تاریخ منطقه ایفا کرده است. این کشور به دلیل موقعیت جغرافیایی‌اش محل تلاقی فرهنگ‌ها و تمدن‌های مختلف بوده است. لبنان با جمعیتی متنوع از مسیحیان مارونی، مسلمانان شیعه و سنی، دروزی‌ها و گروه‌های دیگر نمونه‌ای منحصر به فرد از همزیستی مذاهب و قومیت‌های مختلف است. این تنوع اگرچه باعث غنای فرهنگی شده، اما زمینه‌ساز تنش‌ها و رقابت‌های سیاسی نیز بوده است. عوامل متعددی در بروز جنگ داخلی لبنان نقش داشتند. اگر تا اینجای ویدیو که مشاهده کردید برایتان جذاب بوده، ویدیو رو لایک کنید تا با هم به بررسی ادامه داستان جنگ داخلی لبنان بپردازیم. از یک سو بحران‌های سیاسی ناشی از ساختار نظام سیاسی لبنان که بر اساس توافقنامه ملی تقسیم قدرت میان مذاهب مختلف شکل گرفته بود و از سوی دیگر مشکلات اقتصادی و اجتماعی که نارضایتی عمومی را افزایش میداد. تقسیمات دینی و قومی به طور قابل توجهی به شدت یابی تنش‌ها کمک کردند. هر گروه مذهبی و قومی به دنبال حفظ منافع خود بود و همین امر باعث شد تا اختلافات به سرعت به درگیری‌های مسلحانه تبدیل شود. دخالت بازیگران خارجی نیز نقش مهمی در تشدید بحران داشت. کشورهای همسایه و قدرت‌های جهانی هر یک به نحوی در امور داخلی لبنان دخالت کردند و با حمایت از گروه‌های مختلف طولانی‌تر شدن جنگ دامن زدند. جنگ داخلی لبنان رسماً با حادثه‌ای در 13 آپریل 1975 آغاز شد. در این روز یک اتوبوس حامی فلسطینیان در منطقه عین الرمانه توسط شبه نظامیان مسیحی مورد حمله قرار گرفت که منجر به کشته شدن تعدادی از مسافران شد. این حادثه جرقه‌ای بود که انبار باروت تنش‌های قومی و مذهبی را منفجر کرد. تنش‌های پس از این حادثه به سرعت افزایش یافت و درگیری‌ها به مناطق مختلف کشور سرایت کرد. گروه‌های مسلح از هر طرف وارد نبرد شدند و لبنان به صحنه جنگی داخلی با مقیاسی بزرگ تبدیل شد. در طول جنگ نبردهای بزرگی در مناطق مختلف لبنان رخ داد. از محاصره تل‌زعتر تا نبردهای بیروت، کنترل مناطق مختلف بارها بین گروه‌های مختلف دست به دست شد. محاصره‌ها و کمپین‌های نظامی مانند محاصره بیروت و عملیات‌های نظامی گسترده نه تنها باعث تلفات جانی و مالی و گسترده شدند، بلکه تأثیرات روانی عمیقی بر مردم لبنان گذاشتند. کشورهای همسایه مانند سوریه و اسرائیل و همچنین قدرت‌های جهانی مانند آمریکا و شوروی سابق هر یک به نوعی در جنگ داخلی لبنان نقش داشتند. از نظر شما که تا اینجای ویدیو رو مشاهده کردید، کدام یک از کشورها تأثیر بیشتری در دامن زدن به این جنگ را داشت؟ ممنون میشم در قسمت کامنت ها با من به اشتراک بگذارید. حمایت‌های مالی، نظامی و سیاسی از گروه‌های مختلف باعث پیچیده تر شدن و طولانی تر شدن جنگ شد. دخالت‌های خارجی باعث تغییر موازنه قوا در بسیاری از نبردها شد و تأثیرات قابل توجهی بر روند و نتیجه جنگ داشت. این دخالت‌ها نه تنها به تشدید درگیری‌ها کمک کردند، بلکه باعث شدند تا جنگ داخلی لبنان به یک جنگ نیابتی منطقه‌ای تبدیل شود. جنگ داخلی لبنان سرانجام با امضای توافقنامه طائف در سال 1990 به پایان رسید. این توافقنامه با هدف بازسازی لبنان و ایجاد ثباتی سیاسی به امضا رسید
و به جنگی که 15 سال به طول انجامید پایان داد. پیامدهای جنگ داخلی لبنان بسیار گسترده و عمیق بود، از تخریب زیرساخت‌ها و اقتصاد گرفته تا پیامدهای روانی و اجتماعی برای نسل‌هایی که در دوران جنگ بزرگ شدند. پس از پایان جنگ، لبنان وارد دوران جدیدی از بازسازی و آشتی ملی شد. تلاش‌های گسترده‌ای برای بازسازی زیرساخت‌ها داشت و ایجاد ثبات سیاسی خوب و ترمیم بافت اجتماعی خود را در دستور کار قرار داد. هرچند که کشور لبنان و به ویژه شهر بیروت حدود 16 سال درگیر جنگ داخلی بوده، اما حتی این جنگ طولانی هم نتوانست عنوانهای پاریس خاورمیانه یا عروس خاورمیانه را از این شهر پس بگیرد. بیروت برای هر یک از میهمانان خود سورپرایزی ویژه دارد. طبیعتی منحصر به فرد، مراکز خرید بزرگ، بناهای تاریخی و حتی سواحل آرام مدیترانه‌ای همه از جاذبه‌های این شهر بی‌نظیر هستند. مرور خلاصه ای را نسبت به جنگ داخلی لبنان داشتیم. قطعاً جزئیات خیلی ویژه‌ای در کشور لبنان و حتی همین جنگ داخلی وجود دارد که اگر از این ویدیو استقبال خوبی داشته باشید، در ویدیوهای بعدی به جزئیات بیشتری از جنگ داخلی لبنان یا موارد دیگری که از لبنان برایمان جذاب است میپردازیم.